کمبود بارندگی در سال جاری کشاورزان بادغیس را در آستانه فاجعه خشکسالی قرار داده است. زمزاران در ولایت بادغیس از خشکسالی و نبود علوفه برای مواشیشان نگران هستند و میگویند که اکنون مواشی خود را با نصف قیمت در این ولایت به فروش میرسانند. این زمزاران هشدار میدهند که اگر حکومت برای مهار این وضعیت برنامه مؤثر نداشته باشد، به زودی فاجعه بزرگی در بادغیس رخ خواهد زد. گوسفندی که خودی بره خوب با 7000 بود، امروز با 1500 سودا میشن میخرن. خری که با 13000 بود، امروز با 50 ریپه و با 150 ریپه قرار داره. پلاستیک کاب گندم و جو و غلینا به سال مردم مشکل. گوسفندا خود با موتر بار کردیم، با سیابان بالا کردیم، از لاغری به سر نمیره. دولت ما با قصه ما نشده کمی مردم بادغیس با من زمین خشک هیچ کس با پرسانی نکرد کمی مردم مرده است، زنده است. یعنی با می رقم مردم شوی خود تیر میکنم. این دولت چی رقم دولت یا یک رای با ما به شوروی پیدا کنه، به سیابان بریم، از همینجا گوسپند کرایه کنیم، گوسپند 200 از ما اونجا که بریم تمام منطقه غروغه علا پامی همیز قدر است. ما به کدو را بریم؟ از دولت ما همین خواهشتی داریم، یا ما را همه پرار کنه بکشه، یا 400 ما چیکار کنیم؟ میشه آوردن با ما پسخان میزنه با 400 میگه. مسئولان محلی نگرانی ها را میپذیرند و تاکید دارند که پیرامون حل این چالش تلاش های جدی را انجام خواهند داد. فیض محمد میرزازاده، معاون و سرپرست مقام ولایت بادغیس، میگوید هنوز آمار مشخصی از تلفات مواشی در این ولایت در دست نیست، اما اداره محلی به خاطر مهار این وضعیت پلان های وسیع را روی دست دارد. دیوانت استرا را تشکیل دادم، پلان همه جانبه‌ای که به خاطر رفع خشکسالی در نظر گرفته باشیم ما پلان خود سنجیدیم و مقامات زیرسلا ارائه کردیم. و اطلاعاتی هم که ما دارم مقامات زیرسلا در این رابطه خیلی زیاد توجه دارند، امروز مستقیما امرای در تماس بودند و تمام موضوعات برشان تشریح کردم، رساندم. انشاءالله به زیان قریب است که به زودترین فرصت ما شاید ازی خود بودیم که کمک ها در ولایت بادغیس سرازیر شده. در غیر از او شاید اما مشکل بسیار اجتماعی بزرگ ما باشد. عبدالعزیز حلیمیار رئیس اداره زراعت بادغیس میگوید که وزارت زراعت 2500 متریک تن علوفه ایوانی را برای مواشی ساکنان این ولایت اختصاص داده است، اما میگوید که بودجه برای خرید این علوفه از تدارکات ملی وزارت زراعت پاس نشده است. وزارت محترم زراعت 2500 متریک تن خوراکی حیوانی برای مالدارا و کوچه های ما در ولایت بادغیس اختصاص دادن که تا اکنون از تدارکات ملی خود وزارت پاس نشده که اونا خریداری شه. امیدواریم که بزودترین فرصت اینا هم پاس شه و خریداری شه که خدمت ما با بادغیس ارسال کنن که تا ما بتوانیم به دواقین و مالدارای خود اونا رو توزیع کنیم. بر اساس آمارها بیشتر مالداران در ولسوالی بالامرغاب و پس از آن به ترتیب در ولسوالی های مقر، آبکمری، جوند، قادس و شهر قلعه و مرکز این ولایت زندگی می کنند که اکثرشان به کمبود مواد خوراکی ایوانی، علوفه و همچنان آب آشامیدنی مواجه هستند.